به نام خدا. سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. یه اتفاق خیلی خیلی وحشتناک افتاد. من الان توی صفحم بودم و داشتم کامنت های بچه ها رو جواب میدادم. اینجا اومدم یکی از کامنت ها رو خواستم جواب بدم. یه متن خیلی بلند بالا نوشتم، کلی توضیحات دادم. بعد ارسال پاسخ رو که زدم آپارات ارور داد. گفتش که ثبت نشدش. بعد مشکلی که داشتش این بود که فرم منو پاک کرد، یعنی جوابی که نوشته بودم کلا پاک کرد، از بین رفتش همه چی. بعد رفتم و کلی حالا یه ذره باش ور رفتم و تونستم که برش گردم، یه متن که نوشته بودم تونستم برگردم. حالا گفتم شما هم احتمالاً قبلا به این مشکل خوردید یا در آینده ممکنه به این مشکل بخورید، بهتون توضیح بدم که چجوری میتونید اون متن رو برگردونید. نکته که وجود داره اینه که به هیچ وجه هیچ جا دیگه اصلا کلیک نکنید، هیچ اینتراکشنی با سایت نداشته باشین، به هیچ وجه رفرش نکنید. رفرش کنید تمومه. خب هیچ کاری نکنید، ثابت بمونید و دف تولز رو باز بکنید. حالا واسه باز کردن دف تولز یا کلیک راست بکنید، دکمه اینسپکت رو بزنید یا F12 رو بزنید. یه همچین پنجره باز میشه، احتمالاً روی تب المنت باشه. بعد وارد تب مموری بشید. اگه تب مموری این بالا نداشتید روی اینجا کلیک بکنید، لیست همه تبا رو بهتون نشون میده. اگه نه روی این سه نقطه کلیک بکنید، مور تولز، اینجا دیگه قطعا باید مموری باشه، حتما مموری باشه نه مموری اینسپکتور. تب مموری باز بکنید، بعد روی این دکمه رکوردی که اینجا هستش کلیک بکنید. این میاد یه دونه اسنپ شات، یه دونه عکس از مموری در حال حاضر میگیره و فقط مموری مربوط به همین سایت هستش که یه حجم زیادی هم داره، مثلا 80 مگا. من چون قبلا انجام دادم میدونم سایزش چقدره. بعد که کارش تموم شد منتظر وایسید، ممکن چند ثانیه طول بکشه. کارش که تموم شدش همچین منوی بعد به شما نشون بده که ما خیلی کاری به این نداریم. چرا؟ چون دنبال یه متن میخوایم بگردیم و اینجا این امکان رو به ما نمیده. به جاش چیکار میکنیم؟ روش کلیک راست میکنیم، روی اسنپ شات دکمه سیو پروفایل رو میزنیم. بعد یه جایی رو کامپیوترتون ذخیره کنیم. مثلا من داخل یه پوشه تمپی که رو دسکتاپم هستش میخوام ذخیرهش بکنم، دکمه سیو رو میزنم، روی سیوینگ میمونه. بعد چند ثانیه اوکی میشه و اگه اون پوشه رو باز بکنم اینجا بعد آورده باشه. همونطور که میبینید حدودا 80 مگ هستش. بعد این پوشه رو با این نرم افزار باز بکنید. من خودم ترجیحاً وب استورمه، ولی فکر میکنم با وی اس کد هم جواب بده. متا با نوتپد و اینا احتمالاً جواب نمیده چون سایزش خیلی زیاده، ممکنه که هنگ بکنه کلا. پس با وب استور میایم بازش میکنیم، اوکی میزنم اینجا. یه ذره ممکنه که اگه حالا سیستمتون هم کند هستش یه ذره طول بکشه، چون میاد این فایل رو ایندکس میکنه اصطلاحاً که وقتی میخواید توش سرچ انجام بدید سریع بتونه اون سرچ رو انجام بده. اینجا اگه یه لودینگی اومدش یا اگه روش کلیک کردید گفتش که فایل پیدا نمیشه، به خاطر همین قضیه است. چند ثانیه که صبر بکنید اوکی میشه. فایل رو باز بکنید، تمام اطلاعات مربوط به مموری داخل این فایل هستش. حالا ما دنبال متن خودمون میخوایم بگردیم. متنی که ما دنبالشیم، حالا چون من خودم نوشته بودم، از کلمه ویت داخلش استفاده کردم. نکته که وجود داره اینه که چون متنی که می‌نویسید اگه فارسی باشه انکد میشه، فارسی نمیتونید سرچ بکنید، دنبال کلمه فارسی نمیتونید بگردید. حالا 2 دقیقه دیگه بهتون میگم اگه فارسی بودش چی کار بکنید. ولی ما چون حالا کلمه انگلیسی داریم اصلا همون رو سرچ میکنه. بعد بهتر کلمه‌ای که سرچ میکنیدم کلمه‌ای باشه که خیلی مثلا پرتکرار نباشه. مثلا از کلمه مثلا نیم اگه من اینجا سرچ بکنم قطعا کلی نیم داخل مموری هست، بهتره یه کلمه خاص باشه. مثلا کلمه ویت خیلی خاصه، بنابراین ویت رو سرچ میکنم و روی این دکمه سرچ آل میزنم. این تمام جاهایی که این کلمه استفاده شده رو به من نشون میده. حالا همونطور که میبینید یه سریش مثلا نوشته اینوایت فرندز، اینا که قطعا نیستش. متا از اینجا اصلا از ظاهرش مشخصه. کلا این کاراکترهایی که اینجا میبینید اینا یعنی یه سری کاراکترهای یونیکد. روش دوبار که کلیک بکنید اینجایی که استفاده شده رو آورده. چرا این شکلیه؟ این یونیکد بودنش به خاطر اینکه از حروف فارسی استفاده کردیم و خب وقتی میخواد اینو ذخیره بکنه میاد انکدش میکنه اصطلاحاً و خود کاراکتر فارسی رو نمی‌نویسه، کاراکتر انکد شدهش رو می‌نویسه که با اسلش یو شروع میشه. و اینکه چرا انقدر زیاده، چون من نهایتا مثلا 2-3 بار از ویت استفاده کردم ولی اینجا خیلی زیاده، 948 تا مچ پیدا کرده. علتش اینه که احتمالاً آپارات از یه کتابخونه مثل ریاکت استفاده می‌کرده و یه استیتی رو واسه این متن اونجا نگه داشته و هر دفعه که من تایپ می‌کردم یه دونه حرف رو تایپ می‌کردم، اینجا کاملا واضحه اگه دقت بکنین. اینجا مثلا 2 تا کاراکتر اولش همین بوده، بعد یه کاراکتر اضافه شده، بعد یه کاراکتر دیگه، بعد یه کاراکتر دیگه. هر موقع که من یه دکمه رو کیبورد فشار میدادم اون استیت آن چنجش صدا زده میشده و تغییر میکرده. واسه همین توی مموری یک متن جدیدی واسش میساخته. به خاطر همینه که اینا هی داره تکرار میشه، یعنی عملا کل اون فرآیند تایپ کردن من اینجا اومده و مشخص هستش. منتها من آخرین نسخه‌شو میخوام، یعنی جایی که دیگه تایپم تموم شد اونو میخوام. کافی اینجا اسکرول بکنم، حالا چون خیلی زیاده از این استفاده میکنم تا آخر میام پایین اسکرول میکنم تا اینجایی که دیگه اون متن فارسی تمام بشه. دیگه طبیعتا has invited you to track time on این نیستش دیگه، طبیعتا قبلیش هستش.
اینو روش دوبار کلیک میکنم، واسه هم اینجا باز میکنه، دیگه کاری فعلا با این ندارم و بعد بیارمش. الان گمش کردم، یه بار دیگه بزنم، یه بار دیگه پیداش کنم، چون خیلی به هم ریخته است ممکنه که اینا رو اشتباهی گم بکنید، ولی الان اینجا آوردش، اینجا واسه من آوردتش و این از این دابل کوتیشنی که اینجا هستی شروع میشه تا این دابل کوتیشنی که انتها هستش. یه ذره حجمش زیاده، ولی کل این چیزی که انتخاب کردم میشه متنی که من نوشته بودم. خب اینو کپی میکنم از اینجا، کپی. بعد میام اینجا داخل گوگل می‌نویسم یونیکد دیکودر. من از این سایت استفاده کردم و خوب بودش، جواب گرفتم، بنابراین بازم از همین استفاده میکنم. وارد اینجا که شدید متنتون رو پیست بکنید، حتما روی حالت دیکود باید باشه چون میخوایم متنمون رو دیکود کنیم به فارسی. بعد روی دکمه دیکود که بزنید متن فارسیتون رو واسهتون میاره. حالا اینجا چون چپ چینه به هم ریخته، ولی اگه همینو کلش رو کپی کنید، بعد مثلا داخل یه نوتپد چیزی اگه بازش بکنیم، بذارم اینجا، میبینید که متن منو آورده. اوکی، و دیگه همینو میتونم کپی بکنم و برم جواب اون کامنتی که بودش رو بدم. همین یه آموزش خیلی سریع بودش، گفتم اگه یه موقعی به این مشکل خوردید یه وقت توی دردسر نیفتید و متنتون از بین نرفته باشه. اگه دوست داشتید حتما لایک کنید و سابسکرایب کنید. آموزش‌های کاربردی دیگه قطعا در آینده درست میکنم. خیلی ممنون از وقتی که گذاشتید. در پناه خدا نگهدار.